تو؟ از اینجا چطوری؟ آقا بهتون گفته بودم خونه من از اینجام راه داره. خب بفرمایید زود غذاتون رو بخورید، سرد میشه. بدین کبریتا رو خودم روشن کنم. لازم نیست زحمت بکشی. ببینم تو تب داری؟ آره. باشه بشین. آره بهتون گفته بودم که مریضم. فقط هم شما میتونی درمونم کنی. آره چرا که نه، من درمانت میکنم. پس کی باید بکنه؟ فقط باید بری خونه دوتا قرص بخوری و استراحت بکنی، فقط همین. بعدش هم این که واقعا ممنون. امروز چقدر با زحمت کشیدی غذا رو دیدم، خوشحال شدم. معلومه خوشمزه است. ببینم چطوری پختیش. تو این سوسوی نور شم چقدر قشنگ به نظر میاد آقا. شما خودت قشنگی. انقدر حواست بهم هست غذا درست میکنی میاری. میترسم وقتی عروسی بکنی اون وقت من چی کار باید بکنم؟ اون موقع پس کی حواسش به من باشه؟ شما نگران نباشی. بدون رضایت من کسی نمیتونه با هم ازدواج کنه. بعد اگر کسی رو بخوای چی میشه؟ عاشقش بشی؟ این اصلا امکان نداره. اگه پیشم بیاد هیچ وقت نمیتونه ولم کنه و بره. به نظرم کاملا درست میگی. کاملا درست میگی. ببین برق هم اومد. به هر حال خیلی به خودت مطمئنی. یعنی اگه کسی رو بخوای اونم میخوادت. فرض کن که اینطوری نشو، اون وقت چی؟ چرا؟ من چیم کمه؟ قیافم که خوبه. همه کارهای خونه رو میکنم. چای درست میکنم، اینقدر غذای خوشمزه میپزم، میتونم لباسا رو اتو کنم آقا. دلنواز، یه چیزی بهت بگم. آره؟ حس میکنم توی این خونه به جز من یکی دیگه هم هست. مثلا جنی، پری، چیزی. چی؟ آره راست میگم، قسم میخورم. خیلی وقتا حسش کردم. من که اینجا هیچ جن و پری نمیبینم آقا. معلومه منم خوب نمیبینم، اما بودنشونو نشون میدن. میدونی؟ قبلا خیلی میترسیدم ازشون، حال بدی داشتم. خیلی اذیتم میکردن، اما الان اذیت نمیکنن. تازه کمکم هم میکنن تو چیزای کوچیک. مثلا غذا میپزن، لباسا رو اتو میکنن، مرتب میکنن، حتی بعضی وقتا چایی هم میدن. شما چی فکر میکنید آقا؟ اونا یکی هن یا اینکه چند تا؟ خب اینو نمیتونم بگم که تعدادشون چند تاست، اما هر چی که هست الان با هم دیگه دوست شدیم. تازه یه بار اونا توی بیمارستان. تو بیمارستان؟ فؤاد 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 این برقم که همش میره. کیف غذا رم بردن بابا. معلوم نیست این مصیبت کی بیاد.
تو چته؟ دلنواز؟ بله آقا. چی داشتین میگفتین؟ آها، داشتم میگفتم که یه بار بیمارستان بودم. به نظرم کمکم کردن که جون مریضم رو نجات بدم. کاملا غیر ممکن بود. نمیتونم بفهمم که چطور اتفاق افتاد. مطمئنم که همونا بودن. آقا شما هیچ وقت اون دوست غریبتون رو دیدینش؟ نه ندیدمش. تازه 1-2 روزم از احساس میکنم که نیستش. به نظرم اون از من ترسیده و فرار کرد. ممکنه الانم پیشتون باشه، پیش شما. به حرفاتون لبخند بزنه و با دیدنتون خوشحال بشه. اینم ممکنه که پیشم نباشه، یا اینکه یه پری خوشگله که عاشقم شده. حالا امکان نداره ها، اما بازم یه کارایی میکنن. हम